خانم سفیر ابراهیم رئیسی در سخنرانی مجمع عمومی سازمان ملل متحد گزارش‌های اعتراضات در ایران را دروغ و اشاعه اطلاعات نامعتبر خواند و ادعا کرد بخشی از یک حمله رسانه‌ای و جنگ روانی بوده. واکنش شما به این حرفا چه هست؟ بیشک این یک بی‌عدالتی باور نکردنی در حق مردم ایرانه که به دنبال کشته شدن مهسا امینی در بازداشت گشت ارشاد از حق مسلم خودشون برای آزادی استفاده میکنن و خواستار حقوق انسانی خودشون هستن و اینکه حتی چیزی که اونها خواستار انجامش هستن انکار میشه بسیار دلسرد کننده است و کاملا خلاف واقعیته. همطور که میدونید ما در سالگرد کشته شدن نیکا شاکرمی هستیم. زن، زندگی، آزادی برای شخص شما چه معنایی داره؟ As a woman, of course, we. ما زنها همه با هم در ارتباط هستیم. ما در مبارزه برای آزادی در کنار هم هستیم. جمله معروفی از مارتین لوتر کینگ هست که میگه بی‌عدالتی در یک جا تهدیدی برای عدالت در همه جاست. بنابراین همبستگی با زنان ایران که حقوق حقه خودشون رو مطالبه میکنن و میخوان صداشون شنیده بشه برای من خیلی مهمه. من از این بابت که به عنوان نماینده آمریکا در شورای حقوق بشر سازمان ملل پایگاهی دارم که میتونم از جانب زنان ایران حرف بزنم و همبستگیم رو با اونها اعلام کنم بسیار قدردانم. آیا با خانواده‌های قربانیان در تماس هستید و از اونها چه میشنوید؟ Not directly, although I certainly always. با اینکه مستقیما با اونها در تماس نیستم تا باهاشون صحبت کنم، اما قطعا از طریق مدافعان دیگه حقوق بشر که با من در تماس هستن در جریان حرفهایی که از اونها شنیدن هستم و حرفهای خودم رو به اونها منتقل میکنم. به هر صورت از هر فرصتی برای دیدار با اعضای خانواده اونها استقبال میکنم. با مدارکی که به شما میدن چه میکنید خانم تیلر؟ خب وقتی که افراد با من تماس میگیرن و درخواست کمک میکنن یا از ما میخوان که اون چرا که داره اتفاق میفته مستند کنیم، بستگی داره به اینکه موضوعی که مطرح میشه چی باشه. گاهی اسنادی دریافت میکنم یا نامه هایی که مستقیما از طرف مردم میاد و از ما میخوان اقدامی بکنیم. و همونطور که میدونین من در این زمینه صدای رسایی دارم. من درخواست های مربوط حقوق بشری همه ایرانیان رو به طور عام و درخواست های زنان و دختران رو به طور خاص مطرح میکنم. و اگر هر نوع سند و مدرکی در این زمینه به دست من برسه، من اونها رو به مقامات مربوط در واشنگتن منتقل میکنم. فکر میکنید این نقض فاحش حقوق بشر قابل ارجاع به دیوان بین‌المللی دادگستری هست؟ ایالات متحده عضو دیوان بین‌المللی دادگستری نیست و به همین خاطر من راحت نیستم که درباره روند کار اونها صحبت کنم، ولی ما بیشک سازوکارهایی در شورای حقوق بشر ایجاد کردیم که اون چرا که اتفاق میفته ارزیابی میکنن و شواهد و مدارکی رو که لازمه حفظ میکنن تا به هدف نهایی که پاسخگو کردن دولت هاست برسیم. همطور که میدونید 7 نفر طی چند هفته بازداشت و بعد اعدام شدن، عده بسیاری زیر شکنجه جان باختن. راهی برای پیگیری این پرونده ها در مجامع قضایی بین‌المللی هست؟ ما هر کاری که بتونیم انجام میدیم تا اطمینان پیدا کنیم که سازوکارهایی برای عملی کردن این شرایط وجود داره. من اخیراً با خواهر حدیث نجفی مصاحبه کردم. ایشون و بسیاری دیگر امنیت کافی ندارن. آیا آمریکا قصد داره برای خانواده‌های دادخواهی که خارج از ایران هستن شرایط تسهیل صدور ویزا یا چنین کارهایی ایجاد کنه تا در جای امن‌تر زندگی کنند؟ معلومه که آمریکا میخواد اطمینان حاصل کنه که از مدافعان حقوق بشر و خانواده‌هاشون که کشته یا غیر منصفانه بازداشت شدن حفاظت میشه. البته این قضیه مورد به مورد بررسی میشه و من نمیتونم مورد به خصوصی رو مثال بزنم. حتما فایل های صوتی دکتر قره حسنلو و همسرشون فرزانه رو از زندان شنیدید که از انواع شکنجه در زندان خبر دادن. برای اونها که در حال حاضر جانشون در زندان ها در خطره چه میشه کرد؟ به نظر من ما به عنوان جامعه جهانی مسئولیت داریم که وقتی حقوق انسانی مردم پایمال میشه و وقتی با مردم رفتار ناشایست میشه این نوع رفتارها رو برملا کنیم، صرف نظر از اینکه این اعمال در جریان بازداشت انجام شده یا بعد از اون. این مرحله ای که آمریکا و کشورهای دیگه مسئولیت دارن که صدای خودشون رو بلند کنن تا اطمینان حاصل بشه که توجه جهانیان به این تجاوزها و تخلفات
جلب شده و همه بتونیم به طور جمعی مصرانه بخوایم که این اعمال ادامه پیدا نکنه. ابراهیم رئیسی در مجمع عمومی سازمان ملل گفت آیا آمریکا که بزرگترین زندان مادران جهان به گفته ایشون میتونه صادقانه نگران حقوق زنان باشه؟ مقام های جمهوری اسلامی خانم صفحه میدونین مدعی شدن همیشه که آمریکا در جایگاه اخلاقی نیست که بخواد به دیگر کشورها انتقاد کنه. پاسخ شما به اونها چه هست؟ طرح این ادعا مکانیسم انحرافی شنیعیه. اتفاقاتی که توی کشورشون میفته و واقعیت‌هایی که زنها و دخترهای ایران هر روز باهاش روبرو هستن برای همه مردم روشن و قابل فهمه. هیچ کشوری نمیتونه از بازرسی فرار کنه و آمریکا هم همینطوره. ما از نظر ارزیابی حقوق بشر باز و شفاف هستیم و هر جا لازم باشه خودمون رو اصلاح میکنیم و قویاً از ایران میخوایم که همین کار رو بکنه. همطور که میدونید الهه محمدی و نیلوفر حامدی برای گزارشگری درباره قتل مهسا همچنان در زندان هستند و به جاسوسی برای آمریکا متهم شدند. به نظرتون برای آزادی اونها چه میشه کرد؟ I don't know enough honestly about the mechanisms within Iran. راستش اطلاعات من در مورد مکانیزم‌های رژیم ایران برای آزاد کردن اونها کافی نیست. اما اینو میدونم که ما باید به برجسته کردن نمونه‌هایی از این دست که عدول وحشتناکی از مسئولیت در اجرای عدالت ادامه بدیم. این دو زن که کارشون خبرنگاری حقیقت رو گفتن و توجه جهانیان رو به واقعه بسیار غم‌انگیزی جلب کردن. پافشاری مردم ایران برای گرفتن حقشون برای من بسیار الهام بخش بود و همینطور که میدونی شخصاً در مورد زندانی شدنشون صحبت کردم و به تلاشم برای نگه داشتن این موضوع در کانون توجهات بین المللی ادامه خواهم داد.